برادران شورشگر، به همه شما درود که صدای قیام و مقاومت مردم ایران و صدای کانون‌های شورشی رو به جهان میرسانید که هیولای ولایت فقیه رو با چنگ و ناخن و دندان هم که شده سرنگون میکنیم. اجتماع خروشان شما امروز و در این 14 ملل متحد و دولت‌های عضو اون به خصوص قدرت‌های غرب رو در برابر این پرسش قرار میده که رئیس جمهور رژیم اعدام و قتل عام در سازمان ملل چه میکند؟ مگر سازمان ملل بر طبق منشور خود بر اساس ایمان به حقوق اساسی بشر و حیثیت و ارزش شخصیت انسانی تشکیل نشده؟ پس نماینده رژیمی که به گفته گزارشگر ویژه سازمان ملل در مورد ایران مرتکب نسل کشی و جنایت علیه بشریت شده، در سازمان ملل چه می کند؟ گزارشگر ویژه سازمان ملل در گزارش جنایت‌های سبعانه 2 ماه پیش تصریح کرد که رژیم در دهه 60 به خصوص قتل عام 67 مرتکب نسل کشی و جنایت علیه بشریت شده و تا امروز جنایت علیه بشریت ادامه دارد. گزارش خواستار ایجاد مکانیزم پاسخگویی بین المللی برای حسابرسی از مسئولان جنایت‌ها، از ولی فقیه تا دیگر مقامات رژیم است. سردمداران چنین رژیمی باید در دادگاه‌های بین المللی پاسخگوی جنایاتشون باشند و همچنان که گزارشگر تاکید میکنه دولت‌ها باید در چارچوب صلاحیت قضایی بین المللی عاملان این جنایت‌ها رو در برابر عدالت قرار بدهند. حضور اونها در سازمان ملل توهین به ارزش‌هایی که ملل متحد به خاطر اون تشکیل شده. جنایت‌های رژیم آخوندها به شکنجه و اعدام محدود نمیشه. نظام منحوس ولایت فقیه با چپاول و غارتگری 10 میلیون ایرانی رو به زیر خط فقر کشونده و جانهای بیشماری رو میگیره. فاجعه انفجار در معدن طبس باعث جان باختن مظلومانه شمار زیادی از کارگران زحمتکش شده. در پی این فاجعه مقاومت ایران 3 روز عزای عمومی اعلام کرد. از هنگام روی کار اومدن پزشکیان، رئیس جمهور جدید خامنه‌ای دست کم 178 نفر اعدام شدند. گزارش اخیر عفو بین الملل این واقعیت رو گواهی میکنه که مقامات این رژیم تعرض خود به حقوق بشر رو تشدید کردند. همون ماشین کشتار که در دوره رئیسی جلاد روزانه در حال سرکوب جامعه بود همچنان به کار خود ادامه میده. سر مال ولایت فقیه از جنگ افروزی در منطقه دست نمی کشد و ارسال موشک و پهپاد برای کشتار و ویرانی در اوکراین در جریان است. گران کردن نان و سایر کالاها توسط دولت ضد مردمی بر اساس همون سیاست چپاولگرانه بیشتر شده. اگرچه رئیس جمهور جدید خامنه‌ای وعده‌های پوشالی فراوون میده، اما در عمل ادامه دولت اعدام و قتل عام رئیسیه. نشوندن رئیسی جلاد بر صندلی ریاست جمهوری مخمسه رژیم رو بیشتر کرد، اما ریاست جمهوری پزشکیان اوضاع این رژیم رو بسا وخیم‌تر میکنه. خامنه‌ای و همدستانش برای فرار از سرنگونی راه حلی ندارند. جنبش مقاومت و کانون‌های شورشی و نیروی رزمنده بیشماری که از آتشفشان خشم جامعه ایران برمیخیزند قادرند انقلاب دموکراتیک ایران را به پیروزی برسانند. این نسل به پا خواسته
همه چیز را در کفه قیام گذاشته است. بله، راه حل همین است. و همچنان که مسعود گفته است، قیام و مقاومت تنها راه رهایی مردم ایران از ستم و استبداد آخوندی است. خامنه‌ای ضحاک عمامه‌دار که برای حفظ قدرت پوسیده خودش چاره‌ای جز اعدام پیدا نکرده، با دادگاه نمایشی برای 104 تن از اعضای این مقاومت حکم باقی و بقی میده. هواداران مجاهدین در خارج کشور رو به استرداد تهدید میکنه و برای هواداران مجاهدین در زندانها حکم اعدام میده. بار دیگه همگان رو به گسترش کارزار نه به اعدام فرا میخونم که بخشی از کارزار سرنگونی رژیم ضد بشری آخوندیه. ملل متحد و کشورهای عضو رو فرا میخوانیم به نامگذاری سپاه پاسداران و اعمال تحریم علیه اون به عنوان یک موجودیت تروریستی. فعال کردن مکانیزم ماشه در قطعنامه 2231 شورای امنیت ملل متحد و فعال کردن قطعنامه‌های قبلی شورای امنیت. مؤاخذه سران رژیم ایران به خاطر جنایت‌های سواانه، نسل کشی و جنایت علیه بشریت. قرار دادن رژیم آخوندها به عنوان تهدید اصلی صلح در جهان تحت فصل 7 منشور ملل متحد و به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و نبرد عادلانه جوانان و کانونهای شورشی با سپاه تروریستی پاسداران. عزم مردم و مقاومت ایران بر سرنگونی این رژیم تبهکار و آزادی ایران و ایرانی است. سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران، درود بر همه شما.